خب سلام میکنم خدمت تریدرهای عزیز، علل خصوص اونایی که تازه وارد مارکت شدن. خب من یه توضیح کوتاهی در مورد این ماسک و بک‌گراندم بدم. خودم دوست ندارم که با چهره خودم بیام جلوی دوربین و به خاطر همین این ماسک رو زدم. و یه جمله مهمی هست که میگه doesn't matter who we are, what matters is our plan. مهم نیست ما کی هستیم، مهم اینه که نقشه ما چیه. و میدونم که طبق معمول دوست دارید که یه پوستر $100 اون پشت باشه، نورپردازی و اینجور چیزا، ولی خب نه من بلدم از این کارو بکنم، نه اصلا وقتشو دارم، نه حوصله‌شو دارم. به خاطر همین تصمیم گرفتم این ویدیو رو ریکورد کنم و بدون کوچکترین ادیتی و بدون اینکه کاتش کنم توی کانالم به عنوان اولین ویدیو آپلودش کنم و بریم ببینیم که ما میخوایم چیکار کنیم. خب اولیش من یه توضیحاتی در مورد این وضعیت بازار و فضای مجازی و این اساتید خدمتتون بگم. ببینید، چیزی که وجود داره الان اینه: طرف میاد شروع میکنه به گرفتن ویدیوهایی که داره نشون میده مثلا تو فلان کشور، فلان مثلا شهر دنیا $100,000 پول یه شب هتلشو داده و نمیخواد شو آف کنه. و اگه شما میخوای همین کارا رو بکنی، عدد مثلا فلانو یا پکیجو یا دوره رو براش باید کامنت کنی. این چیزیه که ما در واقع محتوای بی محتواییه که در مورد ترید و فارکس و اینجور چیزا هست، یا نشون دادن یه سری پترنا یا نمیدونم استراتژی‌های پرایس اکشنیه که به نظر من بازار متفاوت تر از اون چیزی که نشون داده میشه و اینا دارن با ساده جلوه دادن بازار فارکس و روزانه سود کردن در واقع این اساتید توی بازار میخوان این ذهنیت رو توی شما درست کنن که بگن آره بازار راحته، بیاید پکیج ما رو بخرید و شروع کنید به سود کردن. و یه سری استیتمنت هم ارائه میدن که به نظر من قابل استناد نیست. چرا؟ چون شفافیت توش نیست و میشه که قشنگ دستکاری بشه و من نمیخوام که این در واقع این ذهنیت بد در مورد معامله گری، خصوصا برای معامله گرایی که تازه میخوام وارد این بازار بشن، در اونا به وجود بیاد. من اومدم یه فکری کردم، گفتم که خب من میام یه لایف ترید انجام میدم و توی اون لایف ترید قبل از اینکه معامله ای باز کنم در واقع شروع میکنم به استریم کردن. یه سری دوستان میان همزمان یه معامله بای سل میزنن، هر کدومش که رفت تو ضرر رو میبندن، اونی که رفته تو سود رو شروع میکنن ازش ویدیو گرفتن و میگن که ببینید بچه‌ها، ما اینجوری در واقع توی حساب دمو البته من اینجوری دارم سود میکنم، شما اگه دوست دارید اینجوری سود کنید هر روز بیاید و تو دوره‌های من شرکت کنید. کاری که من میکنم قبل از اینکه معامله‌ای باز کنم میام و استریم رو شروع میکنم و شما به صورت یه برنامه تلویزیونی لایو که هر روز، یعنی روزایی که مارکت بازه، به وقت فرانکفورت که میشه 10 صبح ما یا 7 صبح اونا، فرق نمیکنه، شروع میکنم به ریکورد کردن در واقع اسکرینم و به شما به صورت لایو نشون میدم. اگر معامله انجام بدم که دادم، اگرم معامله نکنم از شما خداحافظی میکنم و میرم روز بعدش میام. حالا نکته‌ای که وجود داره اینه: من حسابم وصل کردم به یک حسابی توی مای فیکس بوک و شما میتونید معاملاتی که من روزانه انجام میدم رو اونجا با هم دیگه تطابق بدید و ببینید که در لایو مارکت به صورت واقعا زنده چه اتفاقی میفته و یه سری واقعیت‌های تلخ بازار فارکس رو اینجا بتونید ببینید. خب من چند تا نکته و تاپیک اینجا نوشته بودم که میخواستم پوشش بدم. خب وصل شدم به حساب مای فیکس بوک و گفتم و خب تایما رو هم که گفتم. ببینید من روی فقط و فقط یورو یو اس دی یا همون 6 ای کار میکنم. تحلیلی که من انجام میدم بر اساس والیوم تریدینگ و دیتای لول 2 و 3 هست
ببینید اوایل بچه‌ها سعی میکنم که تحلیلی نذارم، نمیدونم سیگنال، اصلا معاملات من رو سیگنال در نظر نگیرید فعلا. چون برای اینکه این کارو بکنید باید به صورت بلند مدتی روی حساب از یک استراتژی خاص استفاده کنید و سودآوری اون رو توی مدت زمان بلند مدت ببینید. مثل پیجای اینستاگرامی یا اینفلوئنسرها نمیام بگم که بیاد منو فالو کنید، سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو این پایین بزنید. نه، من از شما نمیخوام که این کارو بکنید. منو فالو نکنید، سابسکرایب نکنید، چون هدف من از انجام دادن این کار و لایف ترید یه چیز دلیه، برای خودم انجام میدم و اگه نمیخوام قماربازا بیان و کل سرمایه‌شون رو روی این قضیه بذارن و شروع کنن به معامله کردن که کار اشتباهیه. دنبال سودهای آنچنانی نخواهید بود توی این پیج. ویدیوهای آنچنانی، سودهای آنچنانی، 10 برابر کردن حساب، سفرهای تایلند و از اونجور چیزا واقعا قرار نیست که توی این کانال شما ببینید و دوست دارم که این حقیقت تلخ رو بهتون بگم. نهایت سودی که ما میتونیم نسبت به حسابی که داریم برداشت کنیم در ماه چیزی اولوش 3 الی 5% ماهانه است از کل بالانس ما. حالا شما میگید که خب من 200 میلیون پول داشته باشم، این که نهایتا میشه ماهی 6 میلیون نمیصرفه و این دقیقا نکته خیلی مهمیه و عطف ماجرا است. شما باید ریسک زیادی بکنید نسبت به پولتون چون کمه و اینجوری بتونید در واقع یه جوری باشه که برای شما بصرفه و این چیزیه که دوستان نمیگن به شما. شما باید سرمایه $100,000 داشته باشی، بیای ماهی 2% 3% بگیری از اون که برات بصرفه، که میشه ماهی 200 میلیون تومان. این هم در واقع میشه از حسابای پراپ استفاده کرد. حالا نمیخوام الان در موردش صحبت کنم. و پوزیشنی که ما با یعنی پوزیشنی که ببینید دارم توپق میزنم، اولی باری که اومدم جلوی دوربین و دارم ویدیو ریکورد میکنم، ممکنه که توپق بزنم، هیچ جایشو بتونم گفتم نمیخوام کات کنم، همینجوری میخوام آپلودش کنم. کاری که ما میکنیم اینه، لایف ترید میکنیم همزمان که ما قبل از اینکه معامله باز بشه معامله باز شد و تا زمانی که معامله بسته بشه ما هستیم در کنارتون. اگر معامله‌ای نکنیم، تحلیلی نداشته باشیم، بهتون اطلاع میدیم که میگیم آقا ما امروز معامله‌ای نداریم و میریم که فردا برگردیم. من تحلیلامو اوایل نمیذارم چون شما چیزی ازش سر در نمیاری، چون چارت هایی که ما استفاده میکنیم، پلتفرمایی که ما استفاده میکنیم خیلی متفاوته و شما اکثریتتون ندیدید که چجوریه و کارایی هم براتون نداره. من فقط صفحه متا تریدرم رو شیر میکنم که اگر معامله توش انجام بشه شما ببینید. مثل برنامه تلویزیونی بهش نگاه کنید که هر روز در واقع انجام میشه و ریکورد میشه و شما میتونید به صورت لایف هر روز تماشا کنید. معاملاتی که میکنم میتونید برید مطابقت بدید با حساب مای فیکس بوکم. حساب خیلی گنده ای هم نیست، حساب خیلی کوچیکیه، ولی عددا مهم نیستن چون ما فقط درصدا رو میبینیم. برای ما درصد مهمه، یعنی سود و زیان ما اصلا برای ما مهم نیست. حالا در مورد اینا توی لایو مارکت فکر میکنم صحبت کنیم خیلی بهتر میشه، چون توی اولین ویدیو زیاد مهم نیست. خب یه سری تاپیک انتخاب کرده بودم که در موردشون صحبت کنم، فکر کنم همه‌شو پوشش دادم. فقط نکته‌ای که 2 بار در واقع باید تکرارش کنم اینه که ما هیچ دوره‌ای برای فروش نداریم، هیچ آموزشی نخواهیم داشت و هیچ پکیجی برای فروختن نداریم. من فقط دیلی دارم معاملاتی که توی لایو مارکت انجام میدم رو قبل از انجام دادنش و بعد از انجام دادنش و در حین انجام دادنش برای شما به صورت لایو نشون بدم و این یک چیز متفاوته. دوست ندارم هم بیام و فالوور جذب کنم و بخوام خدایی نکرده حرکتی بکنم. اصلا
نه به دردم میخوره نه نیازی بهش دارم. اگر میخواستم محبوبیتی برای خودم ایجاد کنم اصلا ماسک نمیزدم، چون دوست ندارم، خودم دوست ندارم بیام جلوی دوربین. خب هیچ جایی از این ویدیو رو هم کات نمی کنم، همه چیز رو فکر کنم پوشش دادم. ببینید سیگنال هایی هم که یعنی معاملاتی که من انجام میدم به هیچ عنوان سیگنال تلقی نمیشه. ممکنه من اشتباه بکنم ولی برآینده من در بلند مدت مشخص میشه، نه با یه دونه 2 تا 10 تا 100 تا معامله. حداقل باید شما 6 ماه این قضیه رو دنبال کنید که ببینید چه اتفاقی توی حساب من میفته، بعداً بخواید شروع کنید و با من معامله کنید. و آره دیگه اینجوریه. اگر سوالی داشتید میتونید همزمان که لایو داره انجام میشه ازم بپرسید، اونجا بهتون جواب میدم. دیگه خیلی هیجان داره که فکر کنم از فردا دوشنبه شروع کنیم به معامله کردن. امیدوارم که، البته ممنونم از اینکه وقت گذاشتید و این ویدیو رو تماشا کردید. خیلی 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 هیجان دارم برای استارت لایف ها توی کانال و آرزوی سلامتی براتون میکنم، چون اگه سالم باشید خیلی کارو میتونید بکنید. بریم که ببینیم چه اتفاقی میفته.